میخونه عاشقونه برای تو میمیرم، میخونم عاشقونه برای تو میمیرم، فقط خدا میدونه. عشق من میخندی درو برون میبندی، میگی میرم از اینجا، درو میبندی، میگی میرم از اینجا، نرفته بر میگردی. تو بشی همدم، تو بشی همدم، صدای قلبم، صدای قلبم، درون دردم، کاش تو بشی رازم، تو بشی رازم، ای گل نازم، ای گل نازم، پر پروازم. چشمامو بستم، دل به کسی نبستم، دیگه شدم دیوونه. سلام عرض میکنم خدمت همه عزیزانی که در سرتاسر این جهان پهناور بیننده برنامه ما هستند. حمید دورخیز هستم از شبکه NITV. بله مرسی. ما هم همچنان مثل شما در انتظار هستیم که این سال نو تحویل بشه. شب در جمع ما گلچینی از هنرمندان خوشنام و خوش آوازه حضور خواهند داشت. بله از اتاق فرمان به من اشاره میکنم یا صحبت نکنم، چیزی به تحویل سال نو باقی نمانده. چند ثانیه قربان؟ 6 ثانیه میشماریم با هم. 6 5 4 3 2 1. جیندیری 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 عروس برر. آها مرسی. بله اشاره میکنند که بله سال نو رو خدمت شما تبریک عرض میکنم، اما اشاره میکنند که اولین میهمان ما تشریف آوردن، معرفی نمی کنم. یه دست جانانه بذارید تا تشریف بیارم داخل استودیو. به جز بار پشیمانی نبستی، جوانی را سفر کردی، اما نفهمیدی. سال نو رو تبریک عرض میکنم خدمت شما عزیزم. دارموش، دارگوش، خرگوش، اسبگوش، بروباله.
وای خدا من چقدر لیفتم. عزیزم سالن رو تبریک عرض میکنم. شما بفرمایید اول برنامه چی شد که از همه زودتر تشریف آوردید داخل استودیو؟ جا داره این سالن رو تبریک بگم به تمام ایرانی‌ها. نرگس جان بهت بگم چرا زودتر رسیدم. بلیط هواپیما گیرم نیومد. مجبور بودم با فرقون بیام. قربون و شبل فرقونت برم. everybody خیلی دوستت دارم، اما اشاره میکنم که میهمان بعدی ما تشریف آوردن. من به شخص خیلی دوستش دارم چون صداش واقعا جادویی. یه دست به افتخارش بزنید. تشریف بیارید داخل استودیو. دلم میخواد خوش اومدی مایون. سالن رو به تبریک عرض میکنم مهین جان. شوخی کردم، شوخی دارم باش. مهین جان خوش آمدی. سالن رو تبریک عرض میکنم خدمت شما. اگر صحبتی هست بفرمایید. منم تشکر میکنم خدمت شما درخیز جان. منم به نوبه خودم این عید سعید باستانی رو خدمت یکایک هموطنان عزیزم چه در ایران چه در سایر نقاط دنیا تبریک عرض میکنم. انشالله که سال خوبی داشته باشم. مرسی. قربونت برم خیلی بالی، اما اشاره میکنم که امشب یک میهمان ویژه داریم. بله این یکی خیلی از نظر سواد موسیقی خیلی بالاست. یه دست به افتخارش بزنید. خوش آمدید. سلام آقای خوشخیز. درخیزم عزیزم. فرقی نمیکنه اما خوشخیز ابوسخیز حالا هرچی. ما هم این سال نو باستانی رو خدمت یکایک ایرانیایی که تو سرتاسر دنیا هستن، شمال کشور، آبادان، جنوب تبریک عرض میکنم. البته یه مسئله کوچیکی رو عنوان کنم. داشتم میومدم یه خبر بدی از ایران برام رسید، خیلی ناگوار بود، حالم خیلی گرفته است، ولی چون قول داده بودم اومدم در خدمت شما هستم. امیدوارم شب خوبی باشه. مرسی. قربونت برم. everybody خیلی دوستت دارم، اما اشاره میکنم که حنجر طلایی امام اومده. یه دست جان آقا تو تشریف بیارید. بال زدی داری پر ناره میزنی. جان نده دارموش، یه جا بتمر. سلام رو تبریک عرض میکنم خدمت شما. ایبی عزیز، ایبی تو آدم نیبی، ایبی بیا بیشیم لیبی. قربون دوان 45 متر برم. ایبی سیبیل بابات میچرخه. اگه صحبتی هست بفرمایید. من انقدر وازوالنگی کردم من نفس افتادم. باید من این سال رو به تمام هموطنان عزیزم تبریک میگم و یه تبریک ویژه به داروش عزیز میگم، چون شنیدم پارسال تو مسابقات پرتاب نیزه مقام اول رو کسب کرده. خب آقا حال میکنن، حال میکنن، چون برنامه تلویزیونی کنسرت که نیست. قربونان دماغت برم زیر ایری رفته اینقدر بخیه خورده. بله اشاره میکنم که میهمان بعدی ما تشریف آوردن. یکی صداش خیلی زیباست، خیلی زیباست، خیلی قشنگه. یه دست به افتخارش بزنید. خواهش میکنم.
ایران جان. سیمین قردون سیمین جان خوش آمدید. در ضمن به اون موهات یکم کاتارا بزن، یکم تیپ پیش بده. سالا رو تبریک عرض میکنم خدمت شما عزیزم. اگر صحبتی هست بفرمایید. فدات شم گلخیز جون، منم سال نو رو به تو تبریک عرض میکنم، همینطور هموطنانم در ایران، کالیفرنیا، نیوجرسی، خمام سیتی و خاچکی. امیدوارم سال خوبی برای همتون باشه. قربون همه برم. everybody خیلی دوست دارم، عاشقتم. اشاره کردن که میهمان عزیزی تشریف آوردن تک صدای موسیقی ایران افشین. خوش آمدی. ابچینی پلاستیکی موبایل چیزی قربونو چیشای لوچت برم. چجوری راتو میبینی؟ قربونت برم آغوز خیز خیلی بچه بالی هستی. فرق نمیکنه همون آغوز خیز مایی. خیلی بچه بالی دوستت دارم. این سال نو رو تبریک عرض میکنم هم به تو هم به تمام هموطنانم. ان شاءالله که سال خوبی داشته باشم. بعد توضیح کوچیک من در مورد چشم بدم. من چشام به قول شما گیلکا لوچ نیست، انحراف ریز داره. اونم اصلا معلوم نیست، پیدا نیست. چشم ما رو گلاب بیا. مرسی. بله اگه نوبتی هم باشه نوبت میمانان ما هستن که یک گروه تو بطرگی تو جان بیا کمتر باشن دیری شوشه نشینه. بله اشاره میکنن که میمانان تشریف آوردن. این گروه خیلی جنجاله، خیلی باحاله. یه دست جانانه به افتخارشون بزنید. خیلی باحاله، خیلی باحاله. یه دست ماجنده آقای تشریف کنم که جان دارم داری. حجتی جان خوش آمدی. از کنم خدمت شما سالان تبریک عرض میکنم خدمت شما. اول همکارتو معرفی بفرما، بعدم اگر صحبتی هست بفرمایید. منم به نوبه خودم این سال باستانی عید باستانی رو خدمت شما آقای خوشخیز و همچنین تمام هموطنان عزیزم تبریک عرض میکنم. جا داره که همکارام معرفی کنم. آقای خوشخیز چقدر لبزیتون خدمتتون. من امشب در 3 سایز مختلف خدمتتون هستم. اسمال، میدیوم، لارج. خب این خانم که معرف حضورتون هستن تازگی با هم ازدواج کردیم. خانم شهناز تهرانی. ما اصلا اشتباهی رفتیم اتیوپی، غذا گیرشتم این ریختی شد. ایشونم که آقای مردشوش ببر آقای قاسم گلی هستن. باشته خانم تو منو موست. بله اما اگه نوبتی هم باشه نوبت اینی که از دوستان هنرمندمون بپرسیم امسال کار جدید چی دارن. دارشون میشنویم با هم کار جدیدی تو. امسال کار جدیدی نداشتم. یکی از کارهای قدیمیمو تقدیم میکنم به تمامی. با هم میبینیم و میشنویم. دریای بارون شبای چشم دریای بارون. ببرم بیرون آقا. مرزه دارش. ببرم کی گفت شما یه تو آقا راه نده اینا رو تو در ببند. ماشتا خالم بینیش شبجا خالم بینیش. بینندگان عزیز این طرفداران همچنان پشت در استودیو هجوم آوردن و هی تونتون میخوام امضا بگیرن. خب دوستشون دارن. اما اگه نوبتی هم باشه نوبت ابیه. ابی جان میخوایم بشنویم کار جدید دورخیز جون من کار جدیدی امسال ارائه ندادم.
فقط بیشتر دماغم کار کردم. او قربون دماغت برم. 2-3 سانت آوردمش جلو که میتونه 20 اکتاف بالا بخونم. ماشاءالله. دیگه یه حال میکنن. مرسی. واقعا که عجب شبیه میشه. فریبا بشین. فریبا جان بشین. بله بالاخره بعد از 15 شب رو نوت خود یه دست به افتخارش بزنید. چقدر بیحالی. اگر شما بیحال باشید ما انرژیمون رو از دست میدیم. قربونت برم دیوی جون، حال بردی با صدا. اما اگه نوبتی هم باشه نوبت سیمین خانومه. سیمین جان میشنویم با هم آهنگ جدید. عزیزم من از آلبوم آسمون ابری آسمون آبی رو انتخاب کردم. میخونم امیدوارم خوش بیاد. فقط خواهشاً در استودیو رو ببندید. کسی امضا نیازم بگیر. کلاستون برسه. بی جنبه ها. عمرن دیگه واسهتون نخوام. شروع شده همه. بله عزیزان، اینقدر زیبا و حزن‌انگیز خوندن که بنده نتونستم احساسات خودم رو کنترل کنم. اما اگه نوبتی هم باشه نوبت معین جان عزیزه. معین جان از کنم خدمت شما یه سوالی دارم. شما اول بفرمایید که چی شد که داداشت فرشید واسه اون چشم نازت شعر گفت؟ نکته جالبی رو یادآوری کردی دورخیز جان. اخیراً داداشم فرشید واسه چشام شعر خوند. به من گفت داداش رو چشات کور شد، واسه چشات شعر میخونم. اگه با امید خدا پاهات بشکنه واسه پاهات میخونم، گردنت بشکنه واسه گردنت شعر میخونم. اگه انشالله همین روزام زیر تریل رفتی میام سر قبرت میخونم که جا داره تشکر کنم. لطف دارم واقعا. مرسی. قول نمیدم ولی سعی میکنم شما به حقت بیام. دعوتت کردم بعد. بله. آهنگ جدیده؟ آهنگ جدیدم عرض کنم خدمتتون شعری که امشب میخونم اسمش از پری، تقدیم میکنم به پسرم ولی. میشنویم با هم. وحشی خلم بایسا احمد سکته کردم من. باشتا خور بینیش زورا خلا بینیش ایتا مرا خفا بوده
بایسته قربون قلبت برم ایده بابا خسته قلبم داریم یه دست افتخار مهم بزنی خیلی باحال بود اما اگه نوبتی هم باشه نوبت ساندیس جون عزیزه سندی نه شما بخونید حمید جان همونجور که اول برنامه گفتم یه خبر بدی از ایران برام رسید اون بود که بابای نامرد ما واسه 4مین بار زن برد حال ننه ما رو گرفت ما آهنگ جدید داشتیم ولی چون حسش نبود نیاوردیم امشب اینجا امشب یکی دو تا از آهنگای قدیمی خودم آوردم اینجا بخونم شاید خوشتون بیاد اول از همه 1000 نفر آدم اینجا نشسته من خواهش میکنم یک کس مرتب به خاطر همه مادرها بزنید من تقدیم میکنم به همه مادرهای دلسوخته ایران که از هوو بدشون میاد مرسی شما همکاری کنید بیکار نشینه 1000 نفر آدم میخوام سالن بیاد پایین برو مرسی بگوشتی آرام بگوشتی یعنی بره جمع آمده داریم بودیم خشم گودزیلا برنامه شما تیگه میکنم باستاتون خدای ازش باید حساب بود قربونت برم ساندیس شیرموت بدی دست داره بله افشین جان کار جدید رو میخوام با هم بشنویم قربونت برم کوچخیز جون من یه تذکر کوچیک در مورد فرق نمیکنم کوچخیز تذکر کوچیک در مورد کار دادم یکی از آخرین کارامه واسه عزیزترین کسم خوندم من پا شدم دیدم نیست هیچی نفهمیدم حالا میخونم شاید یه چیزایی گیرت بیام بله شنوی با هم فقط میخوام این دستا بیاد بالای سالن بتره که مرسی آها بی وفا دیگه دوستم نداری برنامه پخش زنده است عزیز من حجتی تو همچنان یعنی چی؟ تو مشتخار رو ممانزه داری وای چقدر ترکی ما دیگه بذاریم وقت آقا باش دیگه عرضم بزرگی که آقای دورخیز که ببخش دورخیزم دورخیز من امسال چند تا آلبوم با خودم آوردم یا حالا آلبوم عکس خانوادگی نشون نمیدم خاک تو سرم قربونت برم بهش میگم یه کار جدید دارم ساخته آهنگسازیشم خودم بودم به اتفاق شهنتیون و ایشون چیز قاسم جمعچ اشنا میکنم
فارسی بلدی؟ نه تنها الان لهجه داری فهمه مسافری. من خودم الان باید خدا شو یه خورده فارسی دارم حرف بزنم. من خودم الان لهجه سلام. نه سلام علیکم. ما دو نفر یه اتاق میخواستیم، دو اتاقه. نه یه اتاق میخواستیم بی خوابه، تخت خوابه، رخت خوابه. نه یه اتاق میخواستیم با مستراح اوپن. والا کلی حرف زدی ها عزیز من. اتاق میخواد. من خیلی خوشحالم عزیز من، شما هتل منو برای اقامت خودت انتخاب کردید و اونجا که لذت میبره از این مسئله. البته از شانس بعد شما من چه جا ندارم، تمام اتاقای من پره. گوش میدید ولی اونطوری نکنه. شما اینجا توی جای با کلاس، من یه هتل اوکازیون بسیار با کلاس. شما اون شیر رو نگاه کن.
اون شیر اون گوشه هست. آره اون مجسمه اون شیر. اون شیر میگی؟ دقیقا همون شیر. من نمیبینم. عزیزم اون گوشه. شما اون گوشه رو نمیبینید؟ همونجا رو میگه همون گوشه رو آره نمیبینید؟ همونجا. اونجا؟ آره. من اونجا رو نمیبینم. آدرس میده میگه من نمیبینم. من کرم نمیتونم اونجا رو ببینم. تو ساتوری پسر. ببین اون یه مجسمه تاریخی اون شیر. ما اونو از کاخ پرسپولیس براش آوردیم اونجا. اگه من پرسپولیسم بودم ایران فقط استقلال. گوش بدن اندلیچین قرمز آبی معنا ناره بابا هستی؟ اندلیچین فقط ملوان انا تماشاگرم همه با کلاس اصلا فوش ندید که اصلا بگوی رید کلمه کوچکتری کلمه فقط داور تاس سوده بده داور بنده خدا آبی قرمز بنده بله میفرمایید همون شده بله همون شده ببین عزیز من گفتم جا ندارم بهتون بدم ولی میتونه امشب شما رو تو لابی هتل روی این کاناپه استراحت کنید شما همینجا؟ همینجا قبوله ببین اینجا جای راحتی در ضمن سرویس هم نزدیکی ما سرویس نمیخوایم پیاده میریم میاد خیلی ممنون منظورم سرویس دست به آبه ما شبا دستمونه به آب نمیزنیم خوابمون میپره آقای عزیز منظورم توالت که مال خانوم هست خیلی منظورم او از دورخانه گویره تو یکی طرف کانادا استفاده میشه آقا 100% با بودن این استفاده میشه من مطمئنم نفس خراب من بابت کرایه اینجا امشب از شما 8000 تومان 8000 تومن چه خبر آقا بیا بشین بله 8000 تومن وای بیرون بر فجاه خونی من میریم داداش 8000 تومن زیاده یه قیمتی بگو امشب اینجا بتمرگیم بخوابیم من یک کلمه تمام شبی 10000 تومن 10000 تومن 8 تومن زیاده قبوله؟ بیا 2000 تومن جلو دکفتیم بیا امشب اینجا استراحت موقع سر اسلام نمیکنه صبح پولتونی میدیم پذیرش باشید صبح پولمونه میدیم ریزش صندلی نرمه این صندلی هم نرمه نه می صندلی خیلی تفتح خیلی نرمه ایا تفتح باباش خیلی چه حمد بمانی که نشینی؟ دنیسی بیم شاپور یاد اون خاطرات بخیر تو رو یاد تیزای بگیفتی زنده پوست بخندی چه خاطرات شیرینی بود تو رو یاد ایده تمسا با ما تیزنه بخورده و تو بوشه مارمونه که بگیفتی بگفتی بگو بابات کجاست تا صبح چند ساعت نه؟ برابایت 8 ساعت خب گوش بدن تقسیم بر 2 به 4 چون این نفر جای این نفر بوجه خوزه این نفر بزیر خوزه من خودم تقسیم بندی کنم 4 ساعت اول من بوجه خوزم تو بزیر خوزی بعد 4 ساعت دوم عوض کنیم تو بزیر خوزی من بوجه خوزم نه خیم تو کرا پارتی بازی کنی خفه کنی بابا 8 ساعت تو بزیر بخواد من بوجه خوزم قبوله؟ خوبیه بوجه بخواد من بزیر خوزم لا هذا مثل كل أول طيب يعني مين بابنا يعني مين بابنا بابني يا جري ولا نشخر بابنا اها فكر فيما يبي ميريم ايه مش باي شبخ صابون كان انا عجبني من الافكار شوفوا بودي لسه بدي ای قورباغه داری؟ ویریزه مرد شکر بوده ریز پنچری داری به زرد و پرد گفتی نه آقا
وای برای آیا چی بود دل دیده بره نیستر بزرگست نبره اونم بوده شابون برای آیا بوده برای من میجای عوض کنم بره میشتر کنه ترکیه بره افتضاح بوده آره بدتره بره آدم سر ترکیه بره ای شابون چی گوش ماری چیزونه بوگه من بگیرم مرد شما بار جا گویدم عوضی توبخانه بگفته میدارم من پرده بوده و میدانه تو گفته یه باره علیه توبخانه فوتبال بنده کنه یه باره یه آدم مرد به خاطر سینه‌شی آخره تابوس میده علیه تابوس میده جان خودت من بیدار برای خروش نیده تو بخفته تابوس میده مرگ خوده تابوس میده چطور دیگه بره چطور دیگه بره یه چطور دیدی آقله؟ با چشم سبا بگه اونم چشم سبا بابا همه جا چشم داره بره نه فقط دیگه شنواییه بیناییه چقدر استفاده کنه اینجا بره شب بخیر بیادم کسافت یه مردشون داره ببونه ظرفیت نری به خودشم داره مشما بگه من نجفته کنی مردشون داره ببونه ننم کی الان شاک باید پاکتال همان بکیده بود خواهد رو دیگه بخواهد شما بگذشت از این بس شبت ایندوگان گیری تونه نمیکلاله اصلا کی بگفت تو بجار بخوزی؟ تو خودش بگفتی نه با من بجار بخوزم تو من بجار بخوزم تو بیزیر بخوزی باشه بوده میدونم یه خورده سنگین بمون الان هر کی میدونه فکر کنم اون لالا هر کی میدونه حرکات رو خنده کنه بره شب بخیر بیزیر بخوز آقا بیزیر بخوز میاستم آقا نبودی بیزیر بخوز بیزیر بخوز بیزیر بخوز بیزیر بخوز بیزیر بخوز بیزیر بخوز چه خرابکاری رو بخوز شب خوش ساكنة صغرى طيب لو بشوف بتنزل درد جيب وشو بابا آی دیوانه با سیکه کافور شابول برای انسان کیفه بایی برای انسان گردن کو برای پخت بایی بیان برای برای چیزه شابول جو چیه برای من بالا منم سمیشگاه آقا جو کیه برای بدون من چی میگم جان
آقا جان منم صافاتم پول بردو برم آقا جان آقا جان دستا بالا همه بخونیم اینا ببین پول چیه بده؟ اون جانت نیست اون نیسان بانته من پول ندارم من پول ندارم معلوم نیه که داره بفرختی معلوم نیه که نیست من مشکل دارم میدونم دیگه سه رو نگو خودش سه شد دیگه سه رو نگو خودش سه کرد آقا دوست آقا دوست من الان به تو هم بگه زهرمان آقا شما گفتی با چه ساعت اینجا باشید؟ گفتم صبح زود بیا اینجا ما اومدیم یا نه؟ برو ببینم با همه ماشین سنه بچین صحنه رو ببینم سریعتر میبخشید آقای فریبا میبخشید آقا اینا چه خبره؟ اینجا قرار فیلم برداری میشه ایزم منم کارگردانم ما میخوایم اینجا بخوابیم ما شرمنده اون سیبیل هستی کوتاه بیرن شما یه چند از ایران تشریف داشته باش ما فیلم برید یه جای دیگه فیلم رو برداری کنید آقا تشریف بیارین اینجا فیلم اینجا کنید این برداری میریم این برداری یه صحنه احساسی رمانتیک ازتون احساس میخوام احساس بریزیم بیرون هرچی درون هست نهفته است بریزیم بیرون احساس میخوام به این خانم میگی چند لحظه میخوام وقتتو بگیرم بعد از شما خوشم اومد دوستتون خلاص پیکار فهمیدی بریم آقا دوربین احساسو بریز بیرون تو دی احساس بیرون فون کنیه احساساتی موضوع ما رو بسته دوربین صدا برو خانم میبخشی؟ خفه شد که زامه نفسی من خواه مانه نداری تو بیشوره عوضی مگه خودت خواهد مادر نداره مزاحم نامزد من دختر مردم شده آقا فیلمه داداش من فیلمه یه رده بگرد مزاحم شده شاید در آنجا باش ازدواجی عزیزم فیلمه چند از فیلمه آقا دوربین صدا برو آقا کات این آگهی بازرگانی بود زیرنویس آفتابه داد من کی بوشو کی بینیش کی بکود کی بوشو آهده بوشو همه چیز اینترنتی باباشه قبل اینترنت بوده با همه چیز آماده نابوده آقا بگی وقت نداری دوربین صدا برو خانم میبخشی؟ بدم با خودم آقا کات کافون شابون خوردنی رو بگیره فردا با خواهد بکنن دیگه آقا نهایت کن مارو با سریعاتی به کار ما باباه شما منو نبخش منو ببخش دوربین صدا برو برداشت 4 خانم میبخشی؟ یه چند لحظه میتونم وقتتون رو بگیرم چیزه آقا کات میدیدم از کجا میبیند بابا بایستم از جلسه وقت نداری بابا داشت نگاه میکرد بهتره من سرجاد دیگه اینجا شلوغه بری یه جای دیگه حرف بزن بری یه جای بایست آقا مردش ببرد آقا بگیر آقا دوربین صدا برو برداشت 5 خانم میبخشی؟ میتونم یه چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ خواهش میکنم اگه امروزه بفرمایید بعد از این من میخوام وقتتو بگیرم آقا کات دیگه داری شورشو در میاری گفتم شاید به این جواب منفی بده به من مثبت بده آقا من دارم عصبانی سریع نوبت بگیریم عصبانی میشم ها بایست دیگه آقا وقت ندارم برو آقا صدا برو خانم میبخشی؟ یه چند لحظه میتونم وقتتون رو بگیرم؟ خواهش میکنم آقا اگه امر دارید بفرمایید میخواستم بپرسم
دونستم موی منه موی این آقا دتا مردید آقا فکر کردم بوته گل این سرجت برسدید آقا چی زنم صدا داره چشم آقا سغرا من بازی نمیکنم یعنی چی؟ آقا اینا نمیزن آدم اسم بگیره ولی خانم چرا سر من داد میزنه کی داد زد؟ آقا این خانم سر من داد میزنه کی داد زد؟ تو بازی بلد نیست تقصیر خانم چیه؟ من بازی بلد این خانم سر تو غلط کردی اصلا خفه شو خفه شو خفه شو خفه شو بشو خفه شو خب آقا گم شو برون میزش سر قدم احمقه میشون نکره بازیگره الفاچینوه هر خریه بیارم بهتر از اون بازی میکنه هر گاویه بیارم میشونه بیارم بهتر از اون بازی میکنه هر شطور احمقه گوزنیه دو موقع بیارم بهتر از اون بازی میکنه من کی میشناسنامه پیدا بوده تمامی فقط فامیلن مو به مو گفته آقا فکر کنم میده نسبت دور میبره داره من خوبی خالا من نکن من اگه من از این آقا بازیگر نساختم از خودش دمترم این چند لحظه از پیجی شما من بیگناهم نه بشینی من توی حالش بشینی جا ایشه نگونه شما چند لحظه اینجا پیش قرار فیلم بازی کنی عزیزم یه چند لحظه به این خانم میگی میخوام چند لحظه وقتتون رو بگیرم بعد از شما خوشم اومده دوستتون دارم تموم وقتتون رو بگیرم بازیگر هست یا نه؟ زدی آفرین پامو بدارم رو پام با کلاس پاتو بنداز رو پات قشنگ با کلاس پامو نمیدارم رو پام پارچه که نه تو پاتو نه خب باش دیگه پاتو رو پات نزن دوربین صدا برو سلام خانم میشه چند لحظه شما رو بگیرم آقا وقت جاد آقا وقتی تو بگیرم تموم بشه بریم پیکار آره ببین من چک کنه بره وقت جاد وقتی تو بگیرم بریم پیکار بله وقتی دوربین صدا برو سلام خانم میشه چند لحظه ای من یادشو چند لحظه ای مچ تو آستین تو مانتو تو موها تو دماغ تو بچه جون دیوانه بودنه وای بالا ببین بره اینو خط فکرش بره بویه بمونه خیلی باشه بویه بمونه ایلاج عزیزم وقت جا میندانه برو صدا برو بچه گوش بده برسه با همه بونه بزغاله برو کی بره دوماغه یه قولی بگیر بوتون سلام خانم میشه چند لحظه وقت تو بگیرم خواهش میکنم اگه امر دارید بفرمایید بنده در خدمت شما هستم ببخشید خط باید اومد بایستی برم کوله بر 17 دایزارچین هر سال شد آب کنار آباگادرو بله بتمس بگیر بریم بله بریم صدا برو سلام خانم میشه چند لحظه ای وقتتون رو بگیرم خواهش میکنم اگه امر دارید بفرمایید من در خدمت شما هستم خانم من شما رو خیلی دوست دارم دوست دارم شما عشق منی قلب منی نفس منی جگر من مگه خودت داراش داری بازرم من شدی گمشه برو ببینم میشون عبدی ایشته به تو برو هنوز میشم با تو عروسی کنن برو خدا با دیسر خرم بویی ملتبه بذار بین زنی بگویی سلام خانم دوست دارم میتونم جلسه و بگیرم آفرین باریکلا چه استعدادی همه درون این نیمه شب نفته وای فقط حیف که قیافش چندوزه این چرا شما تشکر اینجا عزیزم شما بشین حرف بزن شما لب بزن صدا مال این تصویر مال من تصویر از تو صدا هستی هیچکی داره میدینه همون من رسید خیلی خوب دیگه آقا دست ما رو با کردی بوجو نهیه سود صدا فقط حرف بدم من لب زنم من آمادم باشم سلام خانم
میتونم چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ میگه من با من بابا پوشو بیدی بابا من با من بزرگ نمون بزرگ نمون بابا این داره میخنده سلام خانم میتونم چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ من با من بیدی بابا بوده یا اولا بزرگ نمون بابا بزرگ نمون او بیدیر به بابا بوش سلام خانم میتونم چند لحظه وقتتون رو بگیرم من با من کافور شاپور بزرگ نمون بزرگ نمون بعدا تیتراژ موقع اسم نویسید کارگردان مسخره بازی رو جمع کنید برید بیرون ما میخوایم بخوابیم یعنی من پول دادم اینجا فیلم بگیرم بنده پول دادم اینجا بخوابم من پول دادم فیلم بگیرم شما پول دادید بهت میدینم این کارو بازی بهت میدینم آقای اداری ابو فاضل آقای بهت میدینم بنده پول دادم